چند ماست که شرکت های هوایی تلاش دارند تا مردم را قناعت دهند که هین پرواز از آلوده شدن به ویروس کرونا مسئول خواهند بود. اما با افزایش رقم مبتلایان و جان باختگان ویروس کرونا در ایالات متحده، مردم تا حال قناعت کامل برای پرواز کردن را ندارند. جیسن باونز، خدمه پرواز در شرکت هوایی دلتا، میگوید که در طول 23 سال خدمتش چنین وضعیت را تجربه نکرده بود. من ویروس سارس، انفلانزای پرندگان و ویروس های دیگر را که پس از واقعات تروریستی سال 2001 بروز کردن تجربه کردم، ولی فکر میکنم که وضعیت فعلی حتی بدتر از واقعات 11 سپتامبر است. متخصصین سکتور هوانوردی میگویند که با وجود افزایش تدریجی چند ماهه مسافرت، ولی مسافرت هوایی آنچنان که باید می بود نیست. فرق نمی کند که چقدر وقت را می گیرد. ما همیشه مرایل پاککاری را رعایت می کنیم و اطمینان حاصل می کنیم که قواعد پاککاری مراعات شود، ولو اگر این کار باعث تأخیر در پرواز ما هم شود، ولی ما انجام می دهیم. شرکت هوایی دلتا اخیراً آزمایشات صحی اضافی را برای آن عده از مسافرین نیز اعلام کرد که به دلایل صحی قبل از ورود به طیاره ماسک پوشیدن نمی توانند. ما می خواهیم تا مطمئن باشیم که مشتریان و کارمندان ما با آمدن به کار احساس مسئولیت کنند و مطمئن باشند که محیط میدان هوایی پاک و ضد عفونی شده و بدانند که هر گام احتیاطی رعایت شده است. شرکت هوایی یونایتد نیز گفته است که جریان تصفیه هوا را در داخل طیاره افزایش می بخشد و می افزاید که این اقدام هوای داخل طیاره را حتی نسبت به هوای داخل رستوران ها و خوراک فروشی ها پاکتر خواهد ساخت. سید عزیز رحمان، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن.